از دور سفیدی از نزدیک بنفشه. میبینی چیه؟ الان حالتشو عوض میکنیم. حالتشو عوض کردیم. بله. سلام دوستان، خوش اومدید به ویدیو جدید. من رضیس هستم. سلام دوستان، انجیری هستم. دوستان امروز یه ویدیویی اومدیم که میخوام آنباکس کنیم بمب خفن چیز بهتره چون یعنی از این بعد محصولات بالا رو میاریم. فقط یه شرایط اینجا موضوع هست زود بجم رد بشیم. ببین بچه از قدیم جفتن، یعنی جدید جفتن ها. تجربه کردن خطاست. وقتی یه نفر اومد اونو خرده آورده باز کرده همه چی فقط توضیح نداده هیچ ارزشی نداره. ما اونو میاریم توضیح میدیم قابل ارزش میشونه براتون. خب هرچی مثل آی انجیل ها بزن بریم چه آنباکسش بجنیم. خب بچه ها آنباکسمون در مورد یکی از کیبوردهای خوشگل مشکل لیزره. اسمش هم هست سینوساکروما. بچه ها این کیبورد یه قابلیت خیلی خوشگل داره. اونم اینه که چیه؟ تمامی دکمه‌هاشو میتونیم برنامه‌ریزی بکنین. تمامی دکمه‌هاشو همه چیشو 30 تا پیازشو میتونین برنامه بدین که براتون هر کاری میخوایم بکنین. خب بیا بخورش بیا. پشت جوتی این کیبورد چی هست؟ تمامی کلیداش در سطح جیمینگی، یعنی مخصوص جیمینگ ساخته شدن. خستتون نمیکنه در طول زمان. خب بعد اون پایین به زبان اون کشور سازندش نوشته بود نور پردازی نامحدود داشت. نمیدونم یعنی چی. بعد رنگ فکر کنم. آره 16.8 میلیون رنگ میتونه چیز کنه. ما آقایون تشخیص نمیدن، اکثر خانوما تشخیص میدن. خب قابلیت جالب بعدیش در مورد پاشیش هر چیزی ضد آب مقاومه. ضد آب نه، پاشش. در مورد پاشش مقاومه. مثلا آب اینجوری بریزی روش نمیشه، ولی مثلا قطره آب بخوره روش، مثلا چای بخوره زمین این دوره پخش بشه اون مشکل نداره. به هر حال اینجوری ساختن دیگه. اششون اینجوری. بعد اینجوری دیگه. خب میریم که بازش بجینیم. از پشت بازش میجینیم. بچه ها با تیغ جراحی چی داریم زیرش میدیم اینجوری. البته اون چیز البته این ویدیو رو خودمون آنباکس کردیم اومدیم اینجا. آره دیگه ما قبلا آنباکسی کرده بودیم اینو، اومدیم اینجا توضیحاتش رو میدیم اینجوری. به هر حال از این بعد چون یه ذره اقتصادمون قوی شده اینجوری میخوایم کیبوردای خوشگل میشی براتون آنباکس کنیم. خب این روش ما به روش کار نداریم، از پشت کار میکنیم. بعد بازش کنیم 3 2 1 پهو کیبوردشو میبینین. اوه این چند تا چراغ داره اینجا. چراغا کو اون بالا ببین اون چراغه 3 تاشه هست. ببینید یه باشم برای آرزیبیه. این گوشای خرگوش رو در میاریم با کابلش میچشیم بیرون. میگه با دم شیر باز نکن. اینجوری با دم شیر رو میگیریم میچشیم بیرون. ریزه رو شیر حساب کردیم دیگه. به هر حال باید گفته باشه. خب روی کیبورد از روی پلاستیک یه جوریه چه اونجوریه. بعد یه دونه دفترچه احتمالاً راهنماست. بازش میگونیم ببینیم چی داریم. این چیه؟ بوی آرم ریزری چه خودش هم 7 رنگین کمانی. خب کودشو میبندیم. لازم نیست دیگه باید بندازیم. کودشو میندازیم تو. کودشو چار نداریم هیچ وقت. کودشو نگه نداریم حتی واسه گارانتی. خب بله شلوارش در میاریم. آها به نظرتون اون پایین چراغش روشن میشه اونجا؟ آره بله کیبورد رو میبینیم. بچه ها جنس بدنش از پلاستیکی سخته. میدونید چی میگم؟ از قیافش مشخصه که مقاومه، یعنی باید مقاوم باشه دیگه. لیزر نیست که. بعد مقاوم باید باشه. خب یواش میریم که ببینیم چی داره. دست میشه رو عوض میشونیم سفید میپوشیم. بعد پشمالویی میپوشیم که این دستشای منه. این چیز نکنیم روش. این دستکشای من چیز جزیخ نندازیم. خش نندازیم. بنفشه ما چون قرار این کیبورد برگردونیم به خود شرکت. بنفشه ما تو دستای تو بود اینا دستای ما. خب اینو دستای تو آخه چرا نازش این داداش دستای تو اشتباه داری میزنی. خب
دشمهاشو تست میکنی نرم خدایا. البته نرمی ممکنه از دستچشه هم باشه، دستچشه پشماله. خب دشمهاشو تست میکنیم. بله اینا رو میبینیم خیلی نرمه، خیلی نرمه. ببین صداشو حس میکنین. اوف تو من چیز نمیکنم و شما احتمالا خیلی حستون بیاد. خوشتون زیاد به حس نیان دیگه، احتمالا کار دسته چی بود بده. خب میریم نورشو ببینیم بچه. چراغا رو خودمون خاموش کردیم که اینجوری نورش دیده بشه. ببینید نور پردازی خوشگل مشکلی داره. رنگ گذاشته بده. از دور سفیدی، از نزدیک بنفشه. میبینید چیه؟ الان حالتشو عوض میکنیم. حالتش عوض کردیم. بله یادتون این همون قابلیتشه کیبورد تسکو چین بالا میاد اونم داشت. یعنی اینو نخرین اونم میتونیم بخرین. یعنی واجب نیست یعنی به خاطر این قابلیتش. نه این قابلیتی که این داره بهتر از اونه. این بهتره ولی خب دیگه اونم این قابلیت داره. اینم یه حالت دیگه است که قیمت. ها؟ آره قیمت. دیگه قیمت و کیفیت با هم رابطه مستقیم داره. اینم یه حالت دیگه است که به صورت داینامیک اینجوری میره. این حالتش کلا این ستا بودن. یه دونه اون بود، یه دونه اون بود، یه دونه اون بود. الان رنگ سبزه که خب یه رنگ ثابت داشتیم پس یه دونه اینجوری میکرد، یه دونه هم دشمنشو میزدیم اینجوری. خب بریم می بازی باش تست کنیم. آرزو شما تست کن ببینیم چه خبرانه. خیلی بالاست واقعا دشمنش نرمه. نرمه میپرم پایین. کدوم بازی داره بازی میکنه؟ بازی های کارتونی دو بعدی هست. واقعا چه جالبه. اینجا پادشاه میاد میره اونجا، پادشاه میاد. آها خب رفتیم این بازی. محسن هم میذاره اینجوری میذاره. این چیه؟ کدوم بازی؟ بازی یه در بازی های فضایی. بابا این بازی کرایسیس نیست. مگه بازی نکردیش؟ نه کرایسیس من بازی کردم. کرایسیس بازی خیلی بیا کنار من باز کنم دیگه. تو چه بلد نیستی. البته کرایسیس هم نیست اسمش آشناس ولی به هر حال بازی دیگه داریم تستش میشونیم چی روانی کیبورد رو ببینیم. خب بچه‌ها کیبورد واقعا کیبورد خوبیه. از زوایای مختلف نگاهش میکنیم ببینیم چی داریم اینجا. بهتون پیشنهاد میدم بخرید. حتما اگه پول داشت اینو نخرین. نه اینو من دوست ندارم. کیفیت دشمنش خوبه، RGBش هم خوبه، شبم قشنگ دیده میشه ولی من دوستش ندارم. دوستش نداره چرا آنباکسش میکنه؟ نچسبه. خب چی برای بچه‌ها آنباکس ببینن که خوبه خوب نیست. حاشیه‌هاش لبه داره. لبه هاش هم بیرونیه که وقتی میذاریم بلندش میکنین جای دستگیره داشته باشین. یعنی چند هزار کیلو وزن داره به خاطر اون. خب دیگه آنباکسمون در همین حد بود بچه‌ها. این کیبورد واقعا کیبورد نسبتا میان رده بالا رده خوبیه. یکی از پرچم داره است. اسم ریزی رو گذاشتن روش یک طرحی هم بهش دادن که مثلا بخره. بیا بخورش بیا. بچه‌ها قیمت این کیبوردی که الان دیدیم حول و حوش 1,400,000 الی 600,000 تومنه که گفتم قابلیت خاصی به غیر از اون یه دونه که گفتم که کل کلیداش قابل برنامه‌ریزی نداره. ضد آب دیگه. ضد آب که اکثرا دیگه اون رده ها داره. بعد کیبوردهای 500-600 تومانی هم الان ضد آبن در برابر پاشی کترات هر چیزی مقاومه. ولی خب دیگه اینم اونجوریه و اگه بخوایم بخرین اصلا بهتون پیشنهاد نمی‌کنم. خیلی بهتر از اینا هست. چرا؟ برای اینکه تو ویدیوهای بعدی قراره اینا رو بیاریم نشونتون بدیم که ببینیم چی باید بخرین. خب دیگه دوستان امیدواریم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ما رو لایک کنین، ساب کنین، کامنت هم بذارین، هر نظری داشتین بگین، مشترک هم بشین و زنگوله رو بزنین. خب دیگه چقدر کار اضافه شد. این همه چیز نداشتیم. اولا یه دونه انگلیسی میگیم بعد میایم فارسی میگیم بعد چی بعد یه ذره حرف بزنیم که ویدیو بریم بچه‌ها.